یه شهر پرهیاهو که مردم شب خوابیدن و صبح که بیدار شدن وسطش دیوار کشیده شده بود. دیواری که به یکی از نمادهای بزرگ قرن 20 تبدیل شد. دیوار برلین. با فرادانستنی همراه باش تا سفری داشته باشیم به آلمان و ببینیم چه اتفاقی باعث تقسیم این کشور شد. چی شد که یهو وسط برلین، پایتخت این کشور اروپایی، دیوار کشیده شد؟ زندگی مردم هر طرف دیوار چجوری پیش رفت و در انتهای ویدیو ببینیم دیواری که حدود 30 سال مستحکم و پابرجا مونده بود چجوری با یه جمله اشتباه یه سیاستمدار یه شب فرو ریخت. برلین قبل از دیوار یه شهر بزرگ و پرهیاهو بود که قلب فرهنگ و سیاست آلمان محسوب میشد. بعد از جنگ جهانی دوم آلمان شکست خورده بود ولی هنوز برلین پر از زندگی بود. کافه‌ها، سینماها، خیابونای شلوغ و مردمی که کم کم میخواستن از زخم جنگ عبور کنن. غافل از اینکه قدرت‌های بزرگ داشتن برای کشور و شهرشون نقشه میکشیدن. سال 1945 آلمان بین 4 قدرت پیروز جنگ یعنی امریکا، بریتانیا، فرانسه و شوروی تقسیم شد. برلین با اینکه وسط منطقه تحت کنترل شوروی بود اما چون پایتخت بود بین همین 4 کشور تقسیم شد. خیلی زود 3 بخش غربی یعنی امریکا، بریتانیا و فرانسه یکی شدن و برلین غربی رو ساختن و شوروی هم برلین شرقی رو گرفت. از همین جو جنگ سرد وارد مرحله جدیدی شد. یه شهر با 2 جور ایدئولوژی. تو برلین غربی اقتصاد قوی‌تر، آزادی بیان، ورود کالاهای لوکس، موسیقی جاز، مد و سینما جریان داشت. اما تو برلین شرقی کنترل شدید دولت، اقتصاد سوسیالیستی، محدودیت‌های مسافرت و کمبود کالاهای مصرفی بود. با اینکه شوروی برای جلوگیری از رفت آمد 80 تا ایست بازرسی ساخته بود اما نتونست جلوی رفت آمد مردم بین این 2 قسمت رو بگیره. مترو برلین که به هر 2 بخش شهر متصل بود به صورت منظم کار میکرد. چون اوضاع کار تو برلین شرقی خوب نبود مردم مجبور بودن برای کار به برلین غربی برن. از اون طرف این کالاها و خدمات تو بخش شرقی ارزون‌تر بود. مثلا مردم برای کوتاهی مو به بخش شرقی میرفتن. کم کم مردم دیدن سطح رفاه و اوضاع کار و زندگی تو برلین غربی بهتره، پس اونایی که میتونستن شروع کردن به مهاجرت به سمت غربی. دولت آلمان شرقی دید نیروی کار که اکثرا هم نخبه‌ها و کاربلدا بودن همه دارن میرن سمت بخش غربی و این شد یک کابوس بزرگ برای این دولت و تصمیم گرفت جلوی این فرار مغزها رو بگیره. و بالاخره صبح 13 آگوست 1960 نیروی پلیس و سربازا شروع کردن به کشیدن سیم خاردن وسط شهر و روز بعد مردم برلین با یه شهر 2 تیکه از خواب بیدار شدن. خانواده از هم جدا شدن و همسایه ها دیگه همدیگر رو ندیدن. قبل از ادامه اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک کن. تصمیم ساخت دیوار برلین تو جلسات محرمانه درس 1 هفته گرفته شد و تو اون شب اجرایی شد. وقتی اجرا شد رئیس جمهور امریکا جان اف کندی هم از ساخت دیوار استقبال کرد. طول دیوار 155 کیلومتر بود. اولش سیم خاردار، بعد شد یه دیوار بتونی با برج‌های مراقبت، مین و کلی تله که اجازه نده مردم از این دیوار عبور کنند. این دیوار با 11,000 سرباز و 350 سگ محافظت میشد. میگن 10,000 نفر سعی کردن از این دیوار عبور کنن ولی فقط 5 نفر موفق شدن و 149 نفر هم موقع کشته شدن. بعضی از طریق چای فاضلاب سعی کردن فرار کنن، بعضی با کندن تونل. دولت آلمان شرقی میگفت این دیوار رو برای فرار مردم نساختیم، برای جلوگیری از ورود جاسوسای غربی ساختیم. برای همین لقب سپر آنتی فاشیست رو به این دیوار داده بود. رهبر آلمان شرقی راجع به این دیوار میگفت سوراخ با ترکوی خونمون رو بستیم و به دشمنا اجازه ورود نمیدیم. راستی اگه میخوای بدونی همین الان که داری این ویدیو رو میبینی جاسوسای حرفه‌ای کجا هستن و کدوم کشور بیشتری تعداد جاسوسا داره، ویدیو بیان بهش چه جاسوسای دنیا رو ببین. این آقا یعنی اریش هونکر مسئول ساخت دیوار برلین شد. چند سال بعدم برای مدت 18 سال شخصیت اول مملکت و قدرت مطلق آلمان شرقی شد. دولت آلمان شرقی یه سازمان امنیت درست کرده بود به اسم اشتاسی
که یکی از ترسناکترین دستگاه جاسوسی دنیا بود. اون زمان 150,000 نفر کارمندش رو بیشتر از 500,000 نفر هم خبرچین بین مردم. این رقم یعنی به ازای هر 63 نفر از جمعیت آلمان یه مأمور اشتازی که مدام مردم رو کنترل میکرد، تلفن شنود میکرد، حتی دوست و خانواده ها رو هم علیه هم جاسوس کرده بود و حتی بوی آدم ها رو تو پارچه های مخصوص نگهداری میکرد که بعدها اگه لازم شد بتونه اونا رو شناسایی کنه. گفته شده اگه پرونده هایی که واسه مردم درست کرده بود و کنار هم میشیدن طولش به 200 کیلومتر میرسید. این ماجراها باعث شد برلین شرقی منزوی تر بشه، اقتصادش کند و مردمش معترض. این در حالی بود که برلین غربی با کمک غرب رشد اقتصادیش خوب بود و داشت پیشرفت میکرد. مردم برلین رو دیوار شرقی شروع کردن به نقاشی کشیدن. چند تا از این نقاشی خیلی مشهور شد. راستی اگه شما بودی رو دیوار چی می‌نوشتی؟ لطفاً تو کامنت ها بنویس. سال 1985 تو شوروی گورباچوف به قدرت رسید و چون شوروی عملاً تو بحران اقتصادی و سیاسی بود، گورباچوف فهمید که دیگه توان و پول برای نگه داشتن کشور بلوک شرق نداره. واسه همین گورباچوف به دولت آلمان شرقی هشدار داد که دیگه انتظار نیروی نظامی نداشته باشه. از اون طرف اعتراضات مردم آلمان شرقی هم جدی شده بود. مردم به خیابان اومده بودن. نیروهای اشتازی کلی از مردم دستگیر کردن. فشار مردم از یه طرف، نبود پشتیبانی نظامی از طرف شوروی، دولت آلمان شرقی رو مجبور به عقب نشینی کرد. دولت مجبور شد برای آروم کردن مردم اریش هونکر رو برکنار کنه و به جای اون معاونش یعنی اگون کرینز رو قرار بده. بالاخره مردم راضی نشدن. 9 نوامبر 1989 یه اشتباه توی اعلامیه یه مقام دولتی باعث شد مردم فکر کنن مردم باز شده. ساعت 6 بعد از ظهر 9 نوامبر 1989 سخنگوی دولت آلمان شرقی گونتر شابوفسکی وارد یک کنفرانس مطبوعاتی شد تا یه سری از مصوبات جدید دولت رو اعلام کنه و مردم کمی آروم. سخنگوی دولت که چند شب پشت سر هم نخوابیده بود و دستورالعمل‌های جدیدم کامل مطالعه نکرده بود، به اشتباهی اعلام کرد محدودیت‌های سفر برداشته شد و مردم میتونن از هر گذرگاهی عبور کنن. اما اشتباه بزرگتر رو چند سنه بعدش مرتکب شد. وقتی یه خبرنگار ازش پرسید این قوانین از چه زمانی اجرا میشه، شابوفسکی که از روزی بیخبر بود کمی تو کاغذ دنبال جواب گشت و بعد جواب داد تا جایی که من میدونم از همین حالا بدون تأخیر. هزاران نفر از مردم با شنیدن این خبر از برلین شرقی سمت دیوار برلین رفتن. مامورای مرزی هم که هیچ دستور مشخصی نداشتن تیراندازی نکردن و دروازه ها رو باز کردن. همون شب مردم با چکش و کلنگ شروع کردن به خراب کردن دیوار و دنیا شاهد یکی از بزرگترین لحظات آزادی در قرن 20 شد. دیوار برلین فرو ریخت. آلمان رسما متحد شد. با برلین شاهد اشک، آغوش و جشن‌های خیابانی شد. یکی از زیباترین جشن‌های خیابانی تاریخ بشریت رقم خورد. خانواده‌ها بعد از دهه‌ها دوباره همدیگر رو دیدن و میلیون‌ها نفر بالاخره به آرزوی دیرینشون رسیدن. آرزویی که حدود 30 سال برای رسیدن بهش صبر کردن و بالاخره محقق شد. بخشی از دیوار هنوز باقی مونده تا یادآوری کنه که هیچ دیواری نمیتونه برای همیشه جلوی مردم رو بگیره. اگه ویدیو رو دوست داشتید همین حالا کانال سابسکرایب کن تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید.